درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به چند خبری که طی هفته گذشته به بیرون درز کرد و در موردش در فضای مجازی جنجال و هیاهو شد میخواستم اشاره کنم و چند تحلیل کوتاه در این مورد رو خدمت شما عرض کنم. مهمترین خبری که به نظرم در هفته گذشته به بیرون درز کرد مجددا درگیری بین لابی مصباح یزدی و بر صورت اصولگرایان یا همون بر صورت تیم مخالف هستش. تلاش کردن که دوباره در جبهه جدید بعد از اینکه شمخانی رو حذف کردن تلاش کردن که به ولایتی حمله کنن و اگر اخبار رو مرور کرده باشیم از پدر روح الله عجمیان دعوت کردن به تلویزیون بیاد و در اون مصاحبه اعلام شدش که علی اکبر ولایتی واسطه شده که قاتل مثلا عجمیان اعدام نشه و دیدیم که طی هفته‌های گذشته علی اکبر ولایتی آماج حملات طیف ارزشی و کسانی که سر در آخر حزب لیکود در اسرائیل دارن بود و بحث من نیست که حالا علی اکبر ولایتی خوبه یا بد. بحث من این جنگ هایی هستش که تصفیه حساب هایی هستش که در داخل ایران انجام میشه و با خبرسازی تلاش میکنن رقبا رو هم میدون به در کنن. اگر یادتون باشه چنین خبری رو هم طی 2-3 سال گذشته در مورد شمخانی دیدیم، ولی به هر صورت این جنگ کماکان ادامه داره و بعد از اینکه دوباره علی اکبر ولایتی در ملاقات نخست وزیر عراق با میر طاهر ظاهر شد مقداری به این جنجال ها سرپوش گذاشته شد. برای همین باید بدونیم که همونطوری که به هر صورت انتخابات داره نزدیک میشه جریان یهودیان افراطی و یهودیان آنوسی تلاش میکنن که جریان مخالف رو حذف کنن. بحث این نیست که کی خوبه کی بده، بحث اینه که واقعیت‌های مطلب رو بدونیم و بدونیم مثلا امثال حمید رسایی وقتی که میاد چنین حرفی رو میزنه از کجا و با چه هدفی میاد. نکته بسیار مهم دیگه ای که 48 ساعت گذشته باعث شد در فضای مجازی جنجال بپاشه سخنان ترامپ در مورد حمله به عین‌الاسد. ما این موضوع رو اگر به صورت دقت کرده باشید طی 3 سال گذشته پوشش دادیم و اگر به طور خلاصه بخوایم در موردش صحبت کنیم این موضوع هستش که حزب سلیمانی با چراغ سبز جمهوری اسلامی، یعنی افرادی از جمهوری اسلامی داده شد و دیروز هم که ترامپ اومد اعلام کردش که هماهنگ بودش حمله به عین‌الاسد، یک صحه به این تحلیل گذاشتش که جمهوری اسلامی به هر صورت میدانستی که سلیمانی در آن روز ترور خواهد شد. البته قبلا هم در این مورد صحبت کردیم که قبل از اینکه 1:20 دقیقه جمعه روز زمان ترور سلیمانی بشه تمام بیلبوردها و پرچم‌هایی که قرار بود نصب شه آماده بود. این نکته‌ای که ترامپ اشاره کرد باعث شدش که دوباره خیلی از نزدیکان ولایی هم دچار شک و شبهه بشن. مردم که خیلی اکثریت مردم بیش از حالا اعلامی که خودشون کردن 70% مردم که از جمهوری اسلامی عبور کردن، ولی خب این اخبار که بیرون میاد برای اون 30% هستش که به به خاطر منافع یا ایدئولوژی که دارن از جمهوری اسلامی حمایت میکنن و صحبت‌های ترامپ نشان دادش که همه چی هماهنگ شده بود و برای اینکه بر صورت بخوان یک وجهی در داخلش درست کنن به حال با موشک به عین‌الاسد حمله کردن، ولی خب به حال اون حمله هم چون برخلاف قواعد بازی بود. این مسئله رو اگه دقت کنیم که ویدیوهای قبلی رو هم مشاهده کنیم طی 2 سال گذشته گفتیم قرار بود که همونطوری که ترامپ گفت موشک بزنه به بیابان، ولی خب به هر صورت چند موشک به جاهایی خورد که نباید میخورد و بلافاصله برای اینکه زیر عهدشون زدن و اون هژمونی اقتدارشون دوباره شکسته شد هواپیمای اوکراینی زده شد و به حال شیرازه نظام از هم پاشید. یعنی زمانی که حتی بیت خامنه‌ای هم خبر نداشت ارتش سری هواپیمای اوکراینی رو زد و اون اباحت و اون انسجامی که تلاش میکرد مجتبی خامنه‌ای به هر صورت حالا اسمشون شخصا به حال باندی که تلاش میکرد وعده گرفته بود که ترامپ مجددا رئیس جمهور میشه و میتواند در رهبری آینده بهش کمک کنه
شیرازش پاشید و با ساقط شدن هواپیما اوکراینی بدون اینکه بیت علی خامنه‌ای در جریان باشه، بازی دوباره برگشت به سر جای اولش. این دو اخبار خیلی مهمی بودش که در مورد صحبت کنیم. در مورد غزه هم که ما از روز اول همه اتفاقایی که دارین میبینی رو گفتیم در اون ویدیو و دیدیم که اسرائیل غزه رو گرفت و ارزش غزه دقیقا اگر حساب کنیم میتونیم به عنوان یک بندر بسیار حیاتی مثل سنگاپور و هنگ کنگ میتونیم ازش نام ببریم که دارای منابع انرژی هم هستش و این روزها میبینیم که جنگ برای بر صورت سرپرستی یا حکومت جدید در غزه است. حماس به هر صورت از بین رفت و همون اجماعی که به شما گفتیم بین مصر، جمهوری اسلامی و عربستان شکل گرفت باعث شدش که حماس عملاً قبر خودش رو بکنه، چون در بازی جدیدی که به هر صورت در منطقه رخ میده دیگه نیروهایی مثل حماس، سپاه قدس و از این خزعبلاتی که توسط گلوبالیستا به جان منطقه افتادن دیگر خبری نیست. به هر صورت البته صحبت‌های حسن نصرالله هم که مشخصا معلوم بودش، یعنی اگر بخوایم منطقی صحبت کنیم صحبت‌های درستی که دلیلی هم نداشتش که وارد جنگ بشه، چون اصلا حماس و جمهوری اسلامی از نظر ایدئولوژی خیلی فاصله دارن و تمام این حمایت‌هایی هم که شما دارین به اسم جمهوری اسلامی ازش انجام میشه کار قطر و ترکیه هست. یعنی این رو در 3-4 سال گذشته گفتیم که به هر صورت قطر و ترکیه به خاطر اون ایدئولوژی اخوانیسم و تلاشی که با اسپانسری قطر انجام میشه برای به هر صورت مقابله با تفکرات مصر و عربستان و جمهوری اسلامی، تلاش شده نیروهای نیابتی داشته باشن. به هر صورت در جنگ 33 روزه هم حماس دخالت نکرد. در جنگی که 3 ماه قبل جهاد اسلامی علیه اسرائیل انجام داد حماس دخالت نکرد و خب این اتفاقی هم که افتاد حتی خود حماس هم، سران حماس هم از این موضوع اطلاع نداشتن و با نفوذی که در درون حماس رخ داد باعث شد که قبر خودشون کنده بشه و دیدیم که در زمانی که مردم غزه در حال کشته شدن بودن سعودی ها فستیوال موزیک رو در ریاض برگزار کردن و تمام سلبریتی های جهان رو دعوت کردن. به هر صورت این سرطان حماس هم باید سر و سامون میگرفت و همونطوری که طبق تحلیلی که روز اول جنگ داشتیم این اتفاق خواهد افتاد. همزمان نتانیاهو تضعیف میشه به خاطر جنایتی در غزه انجام میده و حماس هم پاک میشه و باید دیدش که بعد از اینکه جنگ حماس تصفیه شد، حالا شاید سازمان ملل قدرت رو در غزه به حال به دست بگیره، شاید چند ائتلاف چند کشور عربی، ولی خب به هر صورت یک موضوع بسیار مهمی هستش که باید ببینیم در آینده چه اتفاقی براش رقم خواهد خورد. به هر حال جنجال بین امارات، عربستان، قطر بر سر این سرزمین هستش. با ورود وزیر امور خارجه امریکا به منطقه تلاش شدش که محمود عباس و جنبش فتح به هر صورت قدرت رو در غزه به دست بگیرن و باید دید به هر صورت این که ماندگار خواهد شد قدرت اسرائیل و نفوذ اطلاعاتی اسرائیل در غزه حداقل تا 10 دهه دیگه به هر صورت ثابت خواهد شد و باید دید کدوم کشور عربی میتونه اسپانسر بشه که از غزه بتونه هنگ کنگ یا یک تایوانی در منطقه درست کنه. این نکاتی بودش که این چند روز بیرون درس کرده بود، به خاطر اینکه وقت نبودش نتونستیم نکات تحلیلی بیشتری رو در موردش صحبت کنیم. تلاش میکنیم دوباره در مورد تک تک اینها یک برنامه مفصلی داشته باشیم.